درود دوستان و همراهان گرامی، به کانال آوای مینا خوش آمدید. قضا را شخصی به نام مهرک که پسر یک نفر بازرگان بود و پس از مرگ پدر تمام مال و میراث را در راه مناهی و ملاهی برباد داده بود، بر اثر توصیه و سفارش مادرش نزد شمعون یهودی صراف ثروتمند بلخ رفت و از او مبلغ 1000 درم وام خواست تا سرمایه و دستمایه کار خیش قرار دهد. چون شمعون با پدر مهرک سابقه دوستی داشت، حاضر شد مبلغ 500 درم به مهرک قرض دهد و در سر سال مبلغ 650 درم بگیرد. ضمناً از نظر محکم کاری در سند قید کرد چنانچه مهرک در موعد مقرر نتواند قرضش را بپردازد، شمعون مجاز باشد 5 سیر از گوشت رانش را ببرد و به جای طلبش بردارد. به همین ترتیب توافق به عمل آمد و مهرک با آن سرمایه استقراضی مشغول کسب و کار شد. اتفاقاً چون زرنگ و دست اندر کار تجارت و بازرگانی بود، سود کلانی برد و سرمایه را چند برابر کرد. ولی متاسفانه معاشران ناجنس که از پیش با او آشنا بودند دوباره به سراغش آمدند و هنوز سال به سر نرسیده بود که سود و سرمایه همه را از دستش خارج کردند. شمعون مطالبه وجه کرد. مهرک نداشت که بدهد، ولی چون راضی نبود گوشت بدنش بریده شود، شکایت به دیوان بلخ بردند. شمعون برای آنکه زهر چشمی از سایر بدهکارانش بگیرد، مهرک را که روزگاری اعتبار و احترام داشت از بازار پرجمعیت بلخ عبور داد. در بین راه خری که قماش و مال و تجاره بارش کرده بودند در زیر بار گران از پای در افتاد و رهگذران به کمک خر و خرکچی شتافتند. مهرک برای آنکه کار خیری انجام دهد شاید وسیله نجات و خلاصی او از دست شمعون شود، دم خر را گرفت و با زور و وقت هرچه تمامتر به طرف بالا کشید. خر بر نخواست، ولی دمش کنده شد و در دست مهرک ماند. خرکچی بنای داد و فریاد را گذاشت و برای اقامه دعوا و دادخواهی به دنبال شمعون و مهرک روان گردید. مهرک بیچاره که وضع را چنین دید، از هول و اضطراب به هر سو می دوید و راه فراری می جست تا بگریزد. در این فکر و اندیشش بود که در خانه ای را نیمه باز دید. همین که در را به شدت باز کرد تا داخل خانه شود، زن صاحب خانه را که باردار و پا به ماه بود چنان تنه زد که به شدت اصابت جنین افتاد و بچه سقط شد. شوهر آن زن که 7 سال قبل عروسی کرده بود و پس از نذر و نیازها تازه می‌خواست صاحب فرزند شود، از این پیش آمده غیر منتظره برافروخت و با مهرک درآویخت. مردم جمع شدند و او را نصیحت کردند که به جای نزاع و مجادله بیهوده به معیت 2 نفر شاکی دیگر به دیوانخانه برود و به قاضی ابوالقاسم قلجه شکایت کند. دست جمعی به راه افتادند، ولی مهرک دل توی دلش نبود و از بخت بد و حواس پرتی دم بریده الاغ را که به هر سو تکان میداد به چشم اسب تصادف کرده آن حیوان زبان بسته را از یک چشم نابینا کرد. صاحب اسب که پسر کنیز خسوره یا پدرزن امیر بلخ بود، پس از جار و جنجال به جمع مدعیان پیوست و به جانب دارالقضا راهی گردیدند. در بین راه متهم بیچاره که محکومیتش را حتمی و قطعی می‌دانست، در یک لحظه از غفلت همراهان استفاده کرد و از دیوار کوتاهی بالا رفت تا مگر در ورای آن راه ناگزیری بجوید. از قضای روزگار از بالای دیوار کوتاه که اتفاقاً از داخل باغ بسیار مرتفع بود، بر روی شکم پیرمرد خفته ای افتاد و خفته از سنگینی بدن مهرک و حول حادثه ناگهانی در دم جان داد و پسرش به خونخواهی پدر با 4 نفر مدعی دیگر هم عنان شده رهسپار دارالقضا گردیدند.
نرسیده به دیوانخانه مرد خیراندیشی که از اول به دنبالش افتاده بود و سایه به سایه آنها می آمد سر در گوش مهرک کرد و گفت اگر می خواهی از شر و مزاحمت این عده شاکیان جور و جور خلاص شوی باید یک زرنگی به خرج دهی و آن این است که زودتر از همه خودت را به قاضی القضات بلخ ابوالقاسم قلجه برسانی و قول و وعده انعامی دهی. شاید براءت حاصل کنی و یا اقلاً در محکومیت تو تخفیف کلی حاصل شود. مهرک گفت مگر بعد از این همه جرم‌ها و خطاها که از من سر زده چنین چیزی امکان پذیر است؟ مرد خیراندیش جواب داد از این قاضی دیوان بلخ همه کار برمی آید. زیرا پیچ و مهره حل و عقد مشکلات دست خودش است. پسر جان، مگر نمیدانی که اینها تخم و ترکه شریح قاضی هستند و به دنبال جاه و مال می روند، نه حق و راست. مهرک تصدیق کرد و به دستور آن خیراندیش قبل از مدعیان خود را پشت در اتاق قاضی رسانید و به خلوتگاه درون شد. اتفاقاً نیمروز گرمی بود و قاضی به خلوت بساط عیش و طرب گسترده با زیبا پسری به هم آمیخته بود. مهرک زیرک که انتظار چنین فرصتی را می کشید قدم واپس نهاد و با صدای بلند که به گوش قاضی برسد فریاد زد حضرت قاضی سرگرم عبادت هستند. حال خوشی دارند و با خدا راز و نیاز می کنند. دست نگه دارید و حالشان را برهم نزنید تا از نماز و عبادت فارغ شوند. قاضی ابوالقاسم چون حرفهای مهرک را شنید از زرنگی و کاردانی او خوشش آمد و با خاطری جمع کارش را انجام داد و بساط را جمع کرد. آنگاه مهرک را به درون خواست و گفت فرزند تو کیستی و چه حاجتی داری؟ مهرک پس از تعظیم و دستبوسی گرفتاری‌هایش را یکایک برشمرد و از قاضی در نجات و خلاص خویش استمداد کرد. قاضی گفت چون یقین دارم که جوانی پخته و رازدار هستی و شتر را نادیده خواهی گرفت، لذا از شکایت شاکیان باکی نداشته باش. هر حکمی بخواهی به نفع تو صادر خواهم کرد. مهرک عرض کرد با اطمینان و پشتگرمی به عدالت و عنایت حضرت قاضی شتر که هیچ، فیل را نیز نادیده خواهم گرفت. ساعتی بعد دارالقضا تشکیل شد و قاضی با ریش شانه زده و دستار مرتب و سجه در دست بر مسند قضاوت نشست و پس از بیان شرح مبسوطی مبنی بر خداپرستی و دینپروری و شرافت و عزت نفس و پاک نظری و بیطرفی خویش و بیزاری از جیفه دنیا دیدگانش را به سقف اتاق محکمه دوخت و دعایی خواند و گفت خدایا بیامرز و ببر. آنگاه دستور داد شاکیان به نوبت جلو بیایند و شکایت خود را مطرح کنند. شاکیان پیش آمدند و جنایات مهرک را برشمردند. قاضی ابوالقاسم پس از اصغاء بیانات شاکیان که جنایات مهرک را با آب و تاب تمام شرح داده بودند لا حول خواند و با آهنگی غلیظ که ویژه قاضیان کلاش و کهنکار است به این شهر آغاز سخن کرد. رسم دادگاه‌ها و محاضر قضایی است که مدعیان به ترتیب و جداگانه طرح دعوا کنند. به علاوه شما مدعیانید و این مرد مهرک در معرض اتهام است. متهم را جنایت محقق و مسلم نیست. اکنون باید به قضیه افترا که در محضر ما رخ داده و جرمی مشهود است قبل از سایر مسائل رسیدگی شود. مگر آنکه همگی از متهم و مدعیان توافق کنید که رسیدگی به این قضیه فعلا مسکوت بماند. و البته می دانید که متهم در قضیه افترا مدعی است و شما متهم. پس از مدتی بحث و گفتگو عاقبت مقرر شد که
جرم افترا نیز در صف جرایم دیگر منظور شود و جرمها را به ترتیب اهمیت رسیدگی کند. ابتدا موضوع طلب شمعون مطرح شد. شمعون سندی که از مهرک در دست داشت تقدیم و به عرض رسانید که به موجب این سند چون مهرک مبلغ 650 درم بدهی خود را در سر سال تأدیه نکرده است، 5 سیر از گوشت رانش به من تعلق دارد. قاضی به مهرک گفت: آیا این مرد راست میگوید؟ مهرک جواب داد: بلی. قاضی لحظه‌ای درنگ کرد و آنگاه گفت: اگرچه این داد و ستد شرعی نیست و از نظر مذهبی و اخلاقی کاری ناروا و احمقانه است، معذالک من با تو همراهی می کنم تا حق و طلب خود را وصول کنی. این کارد و این هم ترازو. اما توجه داشته باش که 2 کار نباید بشود. یکی آنکه قطره خونی ریخته نشود زیرا جزء قرارداد نیست. دیگر آنکه ذره‌ای از 5 سیر گوشت نباید کم یا زیاد شود، وگرنه شدیداً مجازات خواهی شد. شمعون گفت: حضرت قاضی، قربانت کردم. خودتان فکر کنید چگونه میتوانم 5 سیر از گوشت رانش را بی کم و زیاد با کارد ببرم که حتی یک قطره خون هم ریخته نشود. قاضی گفت: چون قرار تعلیق به محال بستی، پس حقی هم نداری و باید تاوان زحمتی که به این مرد دادی و او را از کار بیکار کردی به علاوه حق دیوانخانه را بپردازی و آزاد شوی. شمعون خواست داد و بیداد راه بیندازد که مأموران اجرا او را گرفتند و بعد از کتک مفصل به مبلغ 650 درم قائله را ختم کردند که شمعون بابت تاوان مهرک و حق دیوانخانه و حق و زحمه مأموران دارالقضا بپردازد و خلاص شود. پس از آن قضیه قتل پیرمرد مطرح شد. مدعی پدر کشته با گریه و زاری عرض کرد: پدر بیمارم در پای دیوار باغ خفته بود که این جوان مانند اجل معلق از بالای دیوار روی شکمش فرود آمد و مرا بی پدر کرد. قاضی گفت: اولاً غلط کردی، آدم ناخوش را پای دیوار خوابانیدی که این اتفاق رخ دهد. ثانیاً حالا که این کار را کردی بگو ببینم پدرت چند سال داشت؟ عرض کرد: 72 سال. قاضی از مهرک پرسید: تو چند سال داری؟ گفت: 28 سال. قاضی بدون تفکر و تأمل حکم خود را اینطور انشاد کرد: قاتل مستحق قصاص و قصاص از جنس عمل است. نظر به این که متهم بیش از 28 سال ندارد، جوان پدر مرده موظف است که 44 سال از متهم نگاهداری کند، مسکن و غذا و لباسش را تدارک ببیند و از او به خوبی مواظبت کند و پذیرایی کند تا 72 ساله شود. آن وقت متهم را در پای همان دیوار و محل وقوع جرم بخواباند. سپس از بالای دیوار به همان کیفیت بر روی او جستن کند تا جانش درآید و مردم بلخ به عدالت ما امیدوار شوند. خونخواه پدر چون حکم رأی قاضی را شنید از حق خویش صرف نظر کرد، ولی قاضی گفت: گذشت شما کافی نیست. از کجا که فردا برای پدرت وارث و مدعی دیگری پیدا نشود و علیه متهم اقامه دعوا نکند. باید وجه الزمان کافی بسپاری که خسارت احتمالی مدعی از آن محل تأمین شود. این بگفت و شاکی بیچاره را برای پرداخت وجه الزمان و حق دیوانخانه به عملیه سیاست سپرد. سپس نوبت به مدعی سقط جنین رسید. جوان شاکی گفت: 7 سال است ازدواج کردم و آرزوی فرزند داشتم که اتفاقاً چند ماه پیش این آرزو برآمد و همسرم باردار شد. اما متاسفانه در حادثه امروز جنین افتاد و آرزوی چند سالم را برباد داد. قاضی اندیشمند تبسم ملیحی بر لب آورد و فرمود:
برای موضوعی به این سادگی چرا اینجا آمدید؟ خودتان می توانستید دوستانه با هم کنار بیایید و دعوا را مرز الطرفین خاتمه دهید تا وقت شریف ما ضایع نگردد. جوان پرسید: چطور دوستانه حل می شد؟ حضرت قاضی فرمود: قبلاً بگو ببینم جنین سقط شده پسر بود یا دختر؟ شاکی گفت: با نهایت تأسف پسر بود. قاضی ابوالقاسم با حالت تبختر سری تکان داد و حکم محکمه را چنین انشاد فرمود: در اصول قضا مقرر است لا ضرر و لا ضرار و از توابع حتمی قاعده مقرر این است که هر کس ضرری به دیگری وارد سازد از عهده غرامت آن برآید. غرامت سقط جنین ایجاد جنین دیگر به علاوه تحمل و قبول مخارج آن است. مهرک محکوم است مخارج همسر شاکی را از لباس و غذا و مسکن از امروز تا هنگامی که دوباره باردار و نزدیک به وضع هم شود از مال خود بپردازد. بدیهی است زحمت ایجاد جنین جدید هم بر عهده متهم موصوف است که شخصاً باید تقبل کند. چنانچه نوزاد پسر بود فبحل مراد، ولی اگر دختر بود بر محکوم فرض است که به همان سیاق به ایجاد جنین دیگر اقدام کند. مرتبه دوم اگر نوزاد پسر بود شاکی یک دختر سود برده است، ولی اگر باز هم دختر بود چون دو دختر برابر با یک پسر است دیگر دین و تکلفی بر عهده محکوم نخواهد بود. شاکی فرزند باخته از هول و وحشت حکم قاضی لرزه بر اندامش افتاد و عرض کرد: جناب عدالت پناهی، این چه حکمی است که صادر فرمودید؟ قاضی جواب داد: همین است که گفتم، ذره‌ای از طریق انصاف و عدالت خارج نشوم. شاکی گفت: من از حق خودم گذشتم و عرضی ندارم. شاید مشیت الهی چنین اقتضا کرده که من فرزند نداشته باشم. قاضی فریاد زد: خیر سر، کدام حق؟ استرداد دعوا قبل از صدور حکم است. وقتی حکم صادر شد فرار از تبعات آن منوط به توافق طرفین خواهد بود. سپس روی برگردانید و به مأموران دارالقضا فرمان داد که همسر شاکی را برای اجرای حکم در اختیار محکوم قرار دهند، مگر آنکه شاکی از غرامت خسارت احتمالی محکوم برآید و حق دیوانخانه را نیز تأدیه نماید. مأموران پس از گذشت شاکی و رضایت مهرک حق دیوانخانه را به علاوه 150 درم برای خودشان از آن بیچاره گرفتند و رهایش کردند. چون قضیه اسب کور مطرح شد و متهم به وقوع جرم اعتراف کرده بود، دیگر تحقیق و اقامه شهود را لازم ندانست و بدون تأمل حکم قاضی دیوان بلخ به این شرح زیب صدور یافت: مقرر می شود اسب مصدوم را از سر تا دم 2 نیمه کند و محکوم باید آن نیمه را که چشمش کور شده تصرف کند و قیمت مزبور را به مدعی بپردازد تا خسارتش جبران گردد. مدعی که هاج و واج مانده بود به زحمت دست و پای جمع کرد و گفت: جناب قاضی، اولا این حیوان زبان بسته را چرا باید 2 نیمه کرد؟ ثانیاً اسبی که 2 نیمه شد لاشه‌ای بیش نیست، در حالی که محکوم نصف قیمت را می‌پردازد. قاضی با خونسردی جواب داد: حکم عادلانه همین است که صادر شد. اگر حرفی دارید خارج از محضر قضا می توانید با یکدیگر کنار بیایید. فی‌المثل محکوم را راضی کنید که از حق خود درباره 2 نیمه کردن اسب صرف نظر کند و در عوض قیمت نیمه معیوب آن را پرداخت نکند. صاحب اسب که قافیه را تنگ دید عرض کرد: جناب قاضی، مگر مرا نمی شناسید؟ من پسر کنیز خسوره امیر بلخ هستم. قاضی گفت: حالا که اینطور است قیمت اسب و حق دیوانخانه را از همان شمعون بازرگان بگیرید و پول اسب را به شاکی بدهید تا کنیز خسوره امیر بلخ از حکم عادلانه ما خوشنود و راضی باشد.
صاحب خر دمکنده که در تمام این مدت شاهد و ناظر صحنه‌ها و قضاوت‌های عجیب و غریب قاضی ابوالقاسم قلجه بود، حساب کار خود را کرد و خواست از اتاق محکمه خارج شود که قاضی متوجه شد و گفت: هنگام طرح دعوای شماست. می‌خواهی کجا بروی؟ صاحب خر عرض کرد: عمر و عدالت حضرت قاضی دراز باد. شهود من در بیرون دیوانخانه منتظر هستند. می‌خواهم آنها را برای ادای شهادت به حضور آورم تا در کار قضاوت و اجرای عدالت تأخیری رخ ندهد. قاضی گفت: متهم منکر وقوع جرم نیست که حاجت به اقامه شهود باشد. دستور می‌دهم شهود را مرخص کنند و شما برای ادای توضیحات آماده باشید، زیرا امر قضا تعطیل بردار نیست. صاحب خر جواب داد: اتفاقاً کسی که منکر وقوع جرم است من بیچاره فلک زده هستم که در خارج از عدالتخانه شهودی حاضر کردم تا شهادت حسن عینی بدهند که نه تنها مهرک دم خر مرا نکنده است، بلکه خر من از کرگی دم نداشت و مانند انواع خران بیدم که در جهان به حد وفور یافت می شوند متولد گردیده است. قاضی گفت: استرداد دعوا نیز احتیاج به اقامه شهود ندارد. منتها چون با طرح دعوا مایه خسارت متهم شده اید، غرامت بر عهده شماست و مقرر می شود خر بیدم را به علاوه مبلغی بابت غرامت نقصان دم به متهم تسلیم کنید تا سکنه بلخ به عدالت ما امیدوار شوند. دوستان، برداشتتون را از این داستان لطفاً برای ما کامنت کنید. شاد و سربلند باشید.